بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. خلي الذكار الأربعين والمعهد المرتبعين والضاعن المودع وعد عنه ودعي واندب زمانا سلفا سوت فيه الصحف ولم تزل معتكفا على القبيح الشنيع. كم ليلة أودعتها ما من أبدعتها لشهوة أطعتها في مرقد ومرقد. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال الصلاة على وقتها. حضار گرامی، برادران مؤمن، رمضان مبارک شهر مبارک و شهر پرمیمنت، شهری که حقیقتاً گهواره تمرین و مشق برای اجرای عبادت الله تبارک و تعالی بود، ما سپری نمودیم. در روز عید هم در این مورد ما گفتیم که رمضان مبارک در وجود انسان تقوا پیدا میکنه، قوتی را در وجود انسان پیدا میکنه که باعث میشه که تو مکمل پابندی اوامر الله تبارک و تعالی را داشته باشی. و از آن چیزی که الله منع کرده و سبب سخط و غضب الله میگرده، از او اجتناب بکنی. اگر رمضان ما این ثمرات و نتیجه را نداشت، معلوم شد رمضان ما رمضان مقبول نبوده. در این ایام و در این روزها تأسف میخوریم و یکی از جمله علامات عدم قبولیت عبادات ما شاید باشه که مساجد وطن ما و شما در نماز صبح فریاد داره. مؤذنین ما زمان حی علی الصلاه و حی علی الفلاح میگه، بعد از سپر شدن یک وقت خیلی طولانی که قریب طلوع آفتاب نزدیک میشه، در گرد و بر خود سعی میکنه حتی فردی را پیدا نمیکنه که امرایش جماعت بخوانه. ما شاهد امچو مساجد در این وطن خود امیتور هستیم. امام هر طرف سعی میکنه که آیا کسی میایه مقتدی که امرایش نماز بخوانیم یا نه. محرابای مساجد گله و گذار داره، شکایت داره که این المصولون، کجا شد امو نماز خانه. ما در او وقتم گفته بودم که ما مسلمانای موسمی و موقتی نباشیم. مسلمان کسی است که در هر شعبی زندگی خود تسلیم فرمان الله باشه و نکنیم که نعوذ بالله ابلیس لعین ما را از راه دیگری خطا بکنه که آن چیزی که اهمیت خیلی زیاد نداره ما برش اهمیت قائل شیم و چیزی که مهم است او را به باد هوا بدیم فراموش کنیم. خود تأسف است که امین معامله را ما هو به هو به چشم سر مشاهده میکنیم، از مسجد خود ما گرفته تا تمام مساجدی که در کابل است، بلکه در دیهات خود در رمضان امام می باشد، در دیگر رمضان ها امام هم نیست، حتی در مساجد آذان هم گفته نمیشه. اینم حالاتی است که امروز مسلمانای ما یک طرف دعوای اسلام داره، دعوای ایمان داره، دعوای تقوا داره، اما در جانب دیگه می بینیم که علامات تقوا قطعا دیده نمیشه، علامات ایمان مکمل از بین رفته. عزیزان گرامی، یاد داشته باشی بعد از مسئله عقیده،
بعد از اینکه یک انسان عقیده بکنه که الله یک و یگانه است و او را معبودی خود بدانه، مالک و متصرفی خود بدانه، این اقرار و اعتراف میکنه که الحمدلله کل صفتای کمال مخصوص الله است. دوم مرتبه که نشانه اینمی ایمانت است و اینمی عقیدت است، نماز است. در تمام عبادات الله نماز گواه است. بالای ایمان تو، بالای عقیده تو، بالای توحید تو، بالای تقوای تو، بالای خشیت از الله تو که در قلبت چی وجود داره. نماز محک است برای مؤمنین که مؤمنین با هم جدا میکنه. در امروز در این عصر حاضر ما هر کس که میشینه مجلسی کلان کلان دایر میکنه، گپ از امریکا و چین میزنه، گپ از دعوت میزنه، گپ از این میزنه جهاد چطور کنیم، مقابله با کفار چطور کنیم، کفر آمده، یهود نصارا تلاش داره، ما چطور کنیم. ما خو که میبینیم این برادرای مسلمان خدا که نه، شما به الله قسم اگر لیاقت سنگره داشته باشی، شما به الله قسم اگر مقابل یهود و نصارا نبکنی، تو یک مقابله با یک شیطان خبیث که در گردن یک درو گری انداخته رویست، در خواب تو را میبره، در نماز مسجد آمده نمیتونی، تو سبا مقابله سینه خود از سپر در مقابل دشمن نمیتونی، خون دادن نمیتونی، او مجاهدت تمام شب و بیخوابی دیر میشه. دعوا نکنه. امروز در هر میدان امی دعوا هاست، هر کس همیطور اعلان میکنه که ما چطور بکنیم. انتقاد سری مردمای دیگه است، اما آن چیزی که فریضه و مسئولیت خودی ماست که الله اول از ما مطالبه کرده، ایره محق و معیار برای ایمان صادق شمرده، او چیزی که واقعا در اول مرحله امتحان تو را قرار داده، تو انجام داده ای؟ کلا قطعا نه. ما که باز میبینیم مؤمنای ما باز مؤمنای موسمی است، مؤمنای موقتی است. در رمضان مساجد پر می باشد، در قیام اللیل مردم از کجا کجا می آید، حالان که نمازی نفل در خانه بخوان، گریانی تا در خانه بکو. در حدیثی که پیغمبر علیه السلام می فرمه که در روزی که هیچ سایه بدون سایه بلا کیف الله تبارک و تعالی دیگه موجود نمی باشه، و هفت شخصی را الله در اونجا جا می ده، یک نفرم او کنام است که عبادت الله را کرده باشه، ففازت عیناه، از دست ترس الله اشکایش در چشم جمع شود، در گوشه باشه، ریا نکنه، خود نمایی نکنه، او مؤمن تباه میشی. ابلیس لعین عبادت تو را برباد میکنه توسط امیریا. ما و تو بودیم که دین روز در این مسجد جایی نمیشدیم، اما امروز در نماز صبح صفی یک صفم پوره نمیشه، کجاستی؟ ما دعوا داریم متقی ترین مردم شاید در اینجا باشه، کسایی که خشیت الله در قلبش رد هیچ باشه. خیر مساجد دیگه کدام طرف است؟ مساجد دیگه خب ما از کار پوره کرده می باشیم، طرف خانه روان میشیم، بعد از او آزان داده میشه که آفتاب نزدیک به طلوع است، او که او وقت آزان میده کی برش میآید، کی نماز میخوانه، از مسجد خود قیاس میکنم. امروز تقریر خدا با می خاطر میگم که ای مؤمن، نشو موسمی، نشو مؤمن موقت، مؤمن دائمی شو، امتحان الله را بده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم تا وقتی که مامور به جهاد نشده بود چی امر برش شده بود؟ پیغمبر چی میکرد؟ سوره مزمل برای پیغمبر علیه السلام چی هدایت میده؟ فقر او ما تیسر من القرآن به مؤمنان میگه، به پیغمبرم میگه. تهجد خوانی بود، نماز خوانی بود، گریان به الله بود که الله این جماعت ضعیف نصرت بده، این جماعت ضعیف قوت بده. امروز کجاستیم؟ موتو داد میزنیم دنیای کفر غلبه کرده، تو چی کردی؟ برادری مؤمنم بده امتحانتا، تو را به الله قسم چند وقت نمازید با جماعت است؟ بگو چه رقم نماز خوانده ای؟ اول فریضه الله تبارک و تعالی، آسان ترین فریضه الله تبارک و تعالی، چی کردیم؟ لاف نزنیم، دعوا نکنیم، در میدان ایلا نگویم که ما مقابل یهود و نصارا را میکنیم. قطعا نه. شما تاریخ اسلاف خود مطالعه بکنید که وا از کدام سنگر کامیاب شدن. الله اکبر. عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله عنه سرلشکر مسلمان است، میامد میدید که صحابه شب خیسته، کسایی که نماز میخوانه، میگفت از این طایفه انشاءالله نصرت نصیب ما میشه،
زمانی که به جماعت گذر میکرد که خواب بود، گفت از این طایفه ما مواجه با شکست میشیم. این سنگر، این مردم در مقابل سنگر نیست. شما میشناسی او فاتح بزرگ اسلام در اواخر، فاتح بزرگ، فاتح عثمانی چی نام داره؟ خالد بن ولید در زمان صحابه بود، در اواخر. میشناسی؟ صلاح الدین ایوبی، جزاک الله. ببینی مسلمان ها، ما این را به خاطر ازی شما را امتحان میکنم، چقدر معلومات داریم، داد از سنگر و مقابله میزنیم، اما فاتح اسلام در اواخر نمیشناسیم. ما چه قسم مسلمان هستیم؟ چه معلومات داریم در تاریخ اسلامی خود، در مبارزه اسلامی خود؟ صلاح الدین ایوبی میگشت سری لشکری خود، مردم ها میخیستان، میگفت لشکری خود که اگر شما تهجد نخونده نمازی صبح از پیشتان رفت، باز توانی مقابله را با دشمن نداری. اما این برز ببینه، به طور امتحان خودتان دمی مساجد کابل بیا یک سفر بکنه، هر صبح تعین بکنه در اینمی مسجد ما نمازی صبح میخوانه، امی مساجد کابل مکمل بررسی کنه، شمار کنه مقتدیاره، و بعد از او پسان دمی محله ما بیا سوال بکنه در این محله مربوطیش چقدر خانه هاست، اینجا نفری نماز خوان هم شمار کن، بعد از او نفری محله را هم در مساجد شما یک گشت و گذار بکنه، باز بعد از او بگویه که اسلام چطور است، شکست میخوره یعنی که کامیاب میشه. قطع امامی تو بجز از یک سفیر بیچارگک دیگه کس استاد نیست. تمام شب تو جوان دخترید، مادرید، همشریت، خودت، زنت نشسته بودی، امو چهره های خبیس، امو صورت ها و تصویره هایی که یک تک زهر است، امو را می دیدی در چند ساعت تو رسان، در یک بجه و دو بجه رسان. امروز آلی خواب استی، تو را کی بیدار کرده؟ خبر داری؟ نه، تلفونی تا برابر به خاطر وظیفه دولتی کردی، زد زد کرده از او طرف دویدی، روی خود کمی مالیدی، مو یکای تا آلی طرف وظیفه دولتی روان استی، در وظیفه دولتی خیانت کرده، بهانه به کلی مامورین جور است، میگه راه ها بنده است، ازدحام زیاد است. در 11 بجه مامور معلم در مکتب در دفتر آمده نمیتانه. تو مسلمان تمام زندگی به خیانت و دروغ دیر، دعوای ایمان داری، به اللهی خود خیانت کردی، به اللهی خود بندگی درست نکردی. رمضان مبارک به تو تقوا بخشید؟ ترس الله در قلبت پیدا شد؟ تا کی؟ الله اکبر. ای کاش ما او وعیدی که قرآن ذکر میکنه او را میدانستیم که وعید کدام وعید است. ما طایفه های مختلف داریم، یکی او طایفه های است که ما کمل از نماز منکر است، قبول نکرده، نمیخوانه، قرآن امورم برای ما یاد میکنه. یادتان باشه ای مردم، کافر به خاطر داخل شدنی در جهنم دیگه امرش ذکر نکده، ای امرش ذکر کرده. ما سلککم فی سقر، شما را در جهنم کی چی چیز داخل کرده؟ قالوا لم نکن من المصلی، ما نماز خوان نبودیم، ما نماز نمیخواندیم، عقیده به اون نداشتیم، از او خاطر ما امروز داخل جهنم شدیم. مسیری از ما اونمو جهنم از کسی که از این عبادت بزرگ الله منکر است. محققین علما می فرماید اگر یک انسان دیدی که به طریق دائم نماز نخوان، شهادت اسلامش ندهی کافر است. دختر به نکاحش ندهی، جنازهش نخوانی، قطعی رابطه قطعش بکنی. راستیتان بگوی، در جن مردم در خانواده ما پیدا نمیشه که به عمر الله اکبر نکرده. اما ما دوستی قطعی از او داریم، ما او را عزت میدیم. شما باور به الله بکنی، از خارج میاید پیشنهاد میکنه، اینجا برش میگه که بر ما اینی چیز شراب تیار کنی، این خانواده ها با بسیار احترام و تعظیم بوتل شراب بر شما ایام میکنه، او را عزت میده. ما چی رقم مسلمان هستیم؟ الله اکبر. انشاءالله در مورد اخوت چی مفهوم داره و چه قسم می باشه اخوت، پیغمبر کدام اخوت ترجیح داده بود، در جمعه های دیگه سر ازی بحث میکنیم که ما بدانیم که اسلام کدام رابطه است. خلی که نمروز ببینیم همون دعوه های ما کجا شد؟ رمضان بود، جمع و جوش بود،
تراوی خواندن بود. تلاش داشتیم قاری صاحب یک کمی آهسته بخوان که ما رکوع را زیادتر تسبیحات را زیادتر کنیم. امروز در فرض کجاستیم؟ نماز جماعت علما میگه سنت است، بعضی میگه واجب است، فرض است. پیغمبر علیه الصلاه و السلام میفرماید دل میخواه که کسی را امر بکنم که جماعت قائم شوه و مقتی چند جوان برم، ولی او کسایی که در نماز خفتن حاضر نشوده خانه هایشان سرشان بسوزانم. ای کدام وعید است؟ ای طور وعید سری کدام امر مرتب میشه؟ سری سنت؟ سری سنت وعید مرتب میشه؟ تو که ایره سنت میگی؟ نه، فرض است، فرض. ای فرض خارجی است، بدون عذر اگر نماز تو خواندی قطعا نمازت نمیشه. اگر خواندی هم یک فرض ترک کردی، استغفار از الله تبارک و تعالی طلب بکن. با مردم تقسیمات شروع شد، فرض و واجب و سنت، حالی مردم در سنت ایج اعتنا نداره. الله رحم بکنه فقها را، کاش که به مردم عوام این فرض و سنت و واجبه پیش نمیکرد، معلومات نمیداد که مردم مطلقا نماز را میفهمید که اینی نماز است، اینی رقم خوانده شوه. امروز به سنت کسی به اندازه ادنا احتمام برش نداره. سنت است، ریش سنت است، جماعت سنت است، این سنت است، این سنت است. سنت ها کلش در باد هوا بروه. باز دو طرف که بشینه تو را سری امر مستحب از اسلام هم میکشه. این زمان آمده سری مستحب تو را از اسلام میکشه. خود مسائل سنت ها باز هیچ پیشش اهمیت نداره. ما دمی نماز جمعه سر من انتقاد است و بالکل انتقاد میپذیرم، بالکل واقعیت من ملامت استم، پسان میایم. اما شما برادرای مسلمان ما، یک روز مسجد پر بود که ما آمدم؟ هر روز در خطبه پیغمبر که صحابی را میگه که تو تحیات المسجد ترکو، یک نفر است. در بعضی اوقات تور شده ما گرفتیم از آن چیزی که جایز است او را یک امر دائمی مستمر، سنت دائمی دانسته میشه. این در کجا؟ ما در کدام ساعت جمعه اینجا حاضر شدیم که ما بگیریم؟ برادران، وقتی ما دعوا میکنیم دعوای خود صادق بسازیم، ببینیم که چی کنیم. هر روز اینجا درجن درجن مردم میایه پسان امو تحیت المسجد خواندن را ایسته. شما یک دفعه حدیث ها رسای کنیم که پیغمبر علیه السلام هر روز صحابه تحیت المسجد میخوانده اثنای خود بر. ما میگیم مسلمانی واقعیشم، یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، در اسلام مکمل داخل شوید. اسلام مطابق هوای نفس ما نباشه. میله موجود بود، کشوفش موجود بود، کلی ما حاضر، اما دیگه وقت حاضر نیست. رمضان در ما چی تاثیر کرد؟ رمضان ماه کشتزار بود، ماهی بود که ما و شما یک دم زمین میکاریدیم. حالی باید امو زراعت موجود باشه در قلب ما. کجاست امو زراعت؟ نمازا را خفتن ببینه و صبح ببینه در مساجد، در این مساجد الله. این مساجد الله شکایت نمی کنه، این مخلوقات الله. در کابل مساجد اگر متعلقین مساجد جمع شوه، من یقین دارم که یک مسجد کابل هم کفایت برای مردمش نداره. میاری یک مسجد کابل به او وسعت نیست که مردمش بیایه و گنجایشش داشته باشه. قسم کردم ایتانم انشاءالله در این حانس نمیشه. اگر متعلقین عمومی مساجد در مسجدها بیا، مسجدها گنجایش شه، یک مسجد هم گنجایش نداره. نماز پول خشتی را ما میبینیم تا دیگر اونجا جماعت ها میشه، هنوزم مردم قطار استاده میباشه در جای وضو. تا دیگر نماز پیشین تا دیگر مردم استاد میباشه، نوبت برای وضو کردن برش نمیرسه. اینی حالات ماست. قرآن برای ما چی میگه؟ آلی او مردمی که قبول نداشت از بین رفت، او را خو الله گفت مسیرش جهنم است. اما کسی که قبول داره خو ادا نمی کنه، کسی که قبول داره خو ادا نمی کنه. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه، بسیار بد علام است. فرق ده بین سلف و خلف. سلف مردمان سابقی که واقعا پابند دین بود، محبت با دین داشت، اهمیت دین پیششان بود، هر عبادت الله را منزلت و مقامش خوب می شناختن. او مردم با این مردم خلف، خلف جانشین خوب میگه.
او کسی که جانشین خواب است برای سلف، به نقش قدمی از واروان است. فخلف من بعدهم خلفون، وادا پشتی سری خود گذاشتن جانشینان بد. خلف جانشینی بد میگه، خلف جانشینی نیک میگه. اگر طایفه متأخر به نقش قدم طایفه متقدم قدم گذاشت، این خلف است. الله ما و شما را از این جمله بگردانه. ما و شما به اینمی مقصد، به اینمی نیت، به اینمی هدف و آرمان هر کدام ما تلاش داریم و میگیم که به منهج سلف روان شویم. امروز همی شما جوانا از راه های دور آمده، به این خاطر آمده که ما بریم نماز به منهج سلف بخوانیم. دیگه آرمان نداریم، به خاطر که سلف ما تاییدش الله کرده، سلف ما تاییدش پیغمبر کرده، عمل کردی از وان مهر شده است. کسی سرش انتقاد گرفته نمیتونه. ما زمانی کامیاب بشیم میشیم که عمل سلف انجام بدیم. اگر خلاف عمل سلف انجام بدیم، تضمین ما را کسی کرده نمیتونه که عمل ما قبول شود. از او خاطر کلی تلاش ما به خاطر چیست؟ که عمل ما موافق عمل کی باشه؟ سلف باشه. خلیکن قرآن میگه فخلف من بعدهم، امی سلف پشتی سری خود گذاشتن کیرا خلفون، مردم جانشینان بد. از چی بشناسیم؟ امی جانشینان بد کدام مردم است؟ چی علامه خیلی واضح و بزرگ داره که ما بشناسیم؟ قرآن برای ما بیان میکنه ازاع الصلاه، اول علامه شیسته که نماز ضایع کرد. ابن مسعود رضی الله عنه نقل میکنه که ضیاع نماز تاخیر نماز از وقتش است، که در وقت نماز نمیخوانی، در وادش نماز نمیخوانی، این ضیاع نماز است. خب مفسرین دیگه میفرماید ضیاع نماز صورتهای خیلی متفاوت داره. یک نماز میخوانه، دوره نمیخوانه. نماز پنج وقت میخوانه، خود جماعت حاضر نیست پنج وقت، جماعت هم حاضر میشه خود درست نمیخوانه. طریقه های سنت رسول الله ده او زنده نیست، نقشه پیغمبر ده او نماز دیده نمیشه، بی وقت میخوانه. خب نقشه پیغمبرم مراعات میکنه، خب درست، اما ده وقت اول نمیخوانه. این صورت های مختلف برای ضیاع نماز است. این علامه را به الله تبارک و تعالی بیان کرده. ما خوف نداریم؟ هر روز که من نماز ادا میکنم باید در ذهنم بگرده که مصداق این آیت الله تبارک و تعالی نگردم، من در جمله ازاع الصلات نشوم. اول وقت نماز بخوانم، به جماعت بخوانم، پنج وقت بخوانم، درست به نقشه پیغمبر بخوانم. اما امروز اگر این ارزیابی شروع شود، این معاینه شروع شود که چقدر مردم نماز میخوانه، برای ما واضح میشه که در 100% چقدر مردم نماز نمیخوانه. اگر از این ارزیابی یک قدم بیشتر بگذاریم که چقدر میخوانه، خود چند تا میخوانه، پنج وقته یا کمتره، باز برای ما معلومات میشه که در فیصدی چند فیصد مردم پنج وقت میخوانه. باز امو کسی که پنج وقت میخوانه بعد از او ارزیابی صورت بگیره، معلومات بکنیم که امی پنج وقته با جماعت میخوانه یا بی جماعت، در فیصدی برای ما در هر جانب فیصدی اقلیت است، اکثریت قطعا وجود نداره. امیالی با جماعت در 100% چند فیصد است؟ 50% است جماعت خون؟ کلا قطعا نیست، قطعا نیست. امو مسجدی که نزدیک به قرغس، برو یک دفعه شمار کن نفوسه و بعد از او برو در بند قرغه که چقدر مردم است، که از جمعه خبر داره یا نداره. در کلی نمازا به می سیستم هستیم، خوب جماعت می خوانن مردم، باز ارزیابی دیگه صورت بگیره، معلوم شوه که در وقت اول چقدر مردم می خوانن. دیگه مملکت ها را بگذار، مملکت افغانستان خو الله رحم بکنه سری ملت مظلوم، همین کلی ثواب از این مردم گرفته شده. شما باور بکنی نماز دیگر در وقت خوانده میشه که آفتاب در غروب می باشه. کلی عمر زنای بیچاره نشسته می باشه بیکار است، آذان نشده، در وقتی که اونجا تنور انداخته می باشه، اونجا باز آذان میشه، بازیا زود زود نماز می خوانه.
همین نمازهای دیگری مساجدی ما را دیده؟ ما خود شما را میگم ای مردم، ای شما باید مستند با مردم ارائه کنی که در افغانستان کدام وقت نماز خوانده میشه، چقدر مردم نماز میخوانه و چه قسم نماز خوانده میشه. در وقتیش که خوانده میشه باز ارزیابی کن که یقینا امین نماز مطابق نقشه رسول الله صلی الله علیه وسلم است یا نه، از اول تا آخره. از پیشش سوالم بکن همی کسی که نماز خوانده، امام استاد شده، از پیشش سوال بکن چه قسم. یک دفعه روی خود دور داد امی امام کدام روز در عمر خود دستش در شانه کدام مقتدی خورده که تو صفت نادرست است یا درست است؟ راستی تا نبگوی در کلی مساجد کلما قطعا نه. مثل که خطی مردم جنگی باشه یا دختری جوان است روی خود پرد کرده ملا همیتور میان زودی که در لا اکبر عوضشم کس نبشنه. کدام سنت های رسول الله اینجا بجا شده؟ کدام نقشه نماز رسول الله اینجا دیده شده؟ هر کس برای خود استاد است، پتلونکا پوشیده، چسب چسب، پای پای چه ها کشال، از روغ اینطوری استاد شده می باشد. فقط خیر و خلاص در 2 دقیقه 4 رکعت نماز خوانده می شه. برو به خیر است. کدام نماز؟ چرا پیش نمیشیم به حدیث پیغمبر؟ ای مسلمان ها لاف نزنیم در مقابل کفار. این نماز عبادت بزرگ الله، این نماز عزت ما، این نماز معراج تو، این نماز که سبب رفعت و منزلتت است. تو قطعش چی معامله کرده ای مؤمن؟ کدام معامله را قطعی نماز الله کرده ای؟ دیگران را من نمیگم، آلی مسجد خودم میگم، شما موحدین میگم، شما که داد از سنت رسول الله میزنید، شما را میگم بیایی که خود ارزیابی کنیم، طول کنیم، خود طول کنیم که یقینا به منهج سلف قدم گذاشتیم یا نه. حدیث خواندم که عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه می فرما سألت رسول الله صلی الله علیه وسلم ای الاعمال افضل. از پیغمبر علیه السلام در مختلف جاها مختلف قسم سوال شده در مورد افضلیت. در یک جای بر الوالدین گفته، در یک جای الجهاد و فی سبیل الله گفته. پیغمبر علیه السلام طبیب است، حکیم است، اوزار می دانه، اشخاص می دانه، روحی اشخاص می دانه. امروز موتو یقین به الله بکنه سنگر خونیست در خانگه که خود امین جز زندگی میکنیم. اگر کسی از ما سوال کنه که ای اعمال افضل و بگویم که الجهاد و فی سبیل الله، خونیستم خونیستم. اما ای افضل عمل که نماز است امین جا خوب باید باشم. اگر از اون مرحله خطا خوردیم دمی خوب باشم. پیغمبر علیه السلام گفت اصفالات و لی وقتی ها، نماز در وقتش خواندن، نماز خوانده شوه، نماز که روح داشته باشه، نمازی که بعد از او سری تو تاثیر بکنه، این اصفالات تنها عن الفحشای والمنکر، نمازی که انقلاب در وجودت پیدا کنه، تکبر از تو دور بکنه، نمازی که محبت جاه جلال و مال دنیا را از قلب تو دور بکنه. تو که در اینجا الله اکبر میگی، این نماز برای تو درس میده، نمازی که یقینا تو بفهمی که آلی من مؤمن هستم، آلی من که بیرونم میرم خلاف فرمان الله قدم نمیگذارم، اگر در دکان میرم، اگر در دفتر میرم، اگر در سری زمین میرم، اگر در سری موتر میرم. الله اکبر. چرا کدام افضل عمل ما انجام دادیم؟ بر الوالدین خم امروز نیست. پدر و مادر آلی قریب که در دفتر کهنسالا تسلیم شود که ما از غمش بیغم شویم، در اون سرحت رسیده. پدر و مادر خوالی با بچه خود قاش خود ترش کرده نمیتونه، بلکه پدر و مادر محبتناکترین مادر و نموسته که سر بچه خود دیگم پکره برش روبرو میکنه که بچه‌م بیخو شده، بانک خو بره. چرا اون مادر بیچاره خبر نداره که دلسوزی بالای اولاد با کدام سیستم است؟ بلیف کش کردن است یا بخیستن در نماز است؟ شما یقین به الله بکنه من صبح بچه های خودم میخیزانم، بسیار به مشکل میخیزم، خلیکین چرا میخیزانم؟ بچه خوردم از تالی را بالغم نشده، 10 سالم نیستم و یکیش. خب پیغمبر رسول الله سلام ما را امر میکنه مرو اولادکم بسولات و هم ابناء 7 سنین، اولادتان در 7 سالگی امر به نماز میکنه.
انجام دادیم این دستوری پیغمبر صلی الله علیه وسلم. و دریبوهم علیها و هم ابنا عشر سنین. سری ترک نماز بزنیشه در حالی که 10 ساله باشه. و فرق بینهم فی المزاجع، در خوابگاه ها با هم جدا کنید. بچه و دختر باید در 10 سالگی هر کدامش خوابگاهش جدا باشه، یک جا باید نباشه. دستوراتی پیغمبر عملی کردیم ما اولادی خود در 10 سالگی نه امر کردیم زدن بگذار، در بلوغ و در زن حالتی که زن داره امر کردیم. همین قصد سیاست داشتی که بخیزی در نماز، همین یک آوازت میبرامد که پس میامدی که خواب است، برش بگی که بچه‌م دیگه اینجا زندگی نمیتونی. تو اولاد مسلمان هستی، من پدرت هستم، زمانی که صدا میکنم بعد تو اینجا حاضر باشی. اما امروزو گپ وجود داره، در معامله دنیا خفگان وجود داره. بچه اگر کاری دنیا را نکرد خلاص، ده او شکایت کو آخر عاقنامه نوشته میکنه. چرا؟ به خاطری که مال و متاع دنیا را نمیاره. خو اگر شراب میخوره، اگر قمار میزنه، نعوذ بالله، اگر نماز نمیخوان، اگر روزه میخوره، پدر پدر است، بچه جان است، تو چه قسم مسلمان هستی؟ والله متعال چی جواب داری؟ چی جواب داری؟ این دستوری پیغمبر بر ما همونطور آوایی بود که ما را گفت امر بکنینم اولادیتانه. چرا؟ اگر ما هر کدامی ما اولادی خود قطی خود بیاریم در نماز، جای پیدا نمیشه. تو جناب خودت خواب هستی، اولادی دستو چی یاد بگیره؟ چی دست بگیره؟ در ده بجه بلکه اولاد از تو کده وقت خیسته هسته، چای تیار شده، تو را دکه داده رویست که بخی بخی که وظیفت نوخ شد، ملاق ملاق خورده رویستی. که بالخصوص در نماز صبح این تقریر این جمعه، در جمعه دیگه من انشاءالله سری مورد گپ میزنم که نماز صبح چی اهمیتی داره، براتون واضح شود، حقیقت براتون معلوم شود. خود تنها نماز، نماز چی اهمیتی داره ما بدانیم، باید ما چطور اهتمام بکنیم در مصداق این آیت برابر نشویم که ما نعوذ بالله خلف جور شویم، خلف جور نشویم، خلف جور شویم. فخلف من بعدهم خلف اضاع الصلاه، که نماز ضایع کرده باشیم یا این نشد برای ما. امیال خود ما میبینیم در این آینه که چقدر نماز را واقعا از کدام حیثیت ما ضایع کردیم. نماز در جماعت شریک نشدیم، در وقت و وادیش نخواندیم، به طریقی سنت رسول الله نخوندیم، کدامش نکردیم. خب یادتان بگیره، این قرآن است، خود الله میگه که علامه خلفی نمیسته ضایع کردن نماز. برای ما همیقه کفایت میکنه که ما در جمله خلف نرویم. اگر در جمله خلف بریم باز در بدر هستیم. چرا؟ پشتی سر الله برای ما میگه. دوم علامه او مردمی که در پشتی سر سلف آمده و نعوذ بالله به نقش و قدمی از واق قدم نمیگذاره، او مردمی است که واتبع الشهوات. خب گوشتان بگیریم، این کلمه اینقدر جامع کلمه است، آنقدر جامع کلمه است که کلی صورت‌ها را در بر می‌گیرد، تابیداری شهوات می‌کنه. شهوات چی را میگه؟ آن چیزی که نفس خواهشش داره. نفس خواهش خوردن، نوشیدن، جماع کردن، همه گه پاره داره. جاه و جلال و مال و منال و همه گه پاره شهوات است که نفس خواهش داره. کسی که تابیداری شهوات کرد و تبع الشهوات، تابیداری چی را میگه؟ شهوات پیش روان است از پشت سرش، گذاشتنی نیست. یکی شهوات الله در وجود ما گذاشته، از این خلاصی نیست. ما به خوردن نیاز داریم، به نوشیدن نیاز داریم. الله ما را امر کرده زن بگیری ازدواج بکنی، الله در قرآن ما را امر کرده اولاد در نیتتان بگیری هم بستری با امرای ازدواج خود بکنی. این الله امر کرده، این خود شهوات الله گذاشته. چطور الله میگه اتباع شهوات؟ اتباع شهوات ایره میگه که وقتی نماز را نشناخت، عبادت الله را نشناخت، فقط دنبال اینه می شهوات روان است دیگه، هیچ معلومات نداره که ما چی میکنم. الله خیر پیش کنه. امروز هم تو راستی با الله قسم، یک روز دکان ما ناوقت باز نمیشه. که ناوقت باز شوه عذر خدا پیش کنیم که خو رفته بودم، نه، در ساعت دکان ما کمل میریم. دادی قندار یک وجه برای دوخت میده، خود ریور 12 وجه موتری خود چالان کرده میباشد. او کلینر تا چوکی کتی سنگیر هم یک قندار گفته صدا میکنه. یک روز نمیگه که سرما خواه آمده بود ناوخت شده.
کسی که شکار میکنه در وطن ما و شما شکارم رواج است. در دریاها دنده جور میکنه، حوض بازمولی شکل مرغاوی را از چوبا سیا میکنه جور میکنه. امی اینمی شکاری نیسته، در مو برف و بارش که یخ از سرد است، در دو بجه در گودلک خود میره نشسته میباشد منتظر که کیالیه گله مرغاوی تا میشه. شما باور بلا بکنی، کسی که میره سفر داره، سفر داره، سفر میگه سبا میری، وعده میمانه، خودش خود تلفونه برای خود میمانه، خلیکین به دیگران میگه. فکر کنه که اگر من در تلفون بیدار نشدم مرا باز بیدار کنه که میرم طرف پشاور، میرم طرف مزار. همین طور است یا نه؟ تکت و بلیت گرفته، چرا بلیتش میسوزه، تکتش میسوزه؟ تو خبر داری که یک نماز الله تبارک و تعالی از پیشت میمانه، میرسیم بخیر. تنها دو رکعت نماز صبح، سنت صبح چقدر است؟ رکعت الفجر خیر من الدنیا و ما فیها، حدیث عایشه رضی الله عنها در بخاری شریف است. او برادر مؤمن، تو فکر بکن و تبع شهوات نشو که مکمل دنبال شهوات گرفته ای عبادت الله در یادت نمیاد. نکن. یکی از جمله شهوات خواب است، نفس تقاضا داره. ولا بیخو شدیم، چرا بیخو شدی؟ پیغمبر علیه الصلاه و السلام منع میکرد، از چی چیز منع میکرد؟ النوم قبل العشاء و والکلام بعد العشاء. پیغمبر چرا منع میکرد که خواب پیش از خفتن منع است و گپ زدن بعد از خفتن منع است؟ خواب چرا؟ به خاطری که خواب میمانی نماز خفتن جماعت است پیشت میره. او بعد از او کلام چرا منع کرد؟ در گپ مشغول میشی، این شب مکمل تیر میشه، سبا جماعتی صبح از پیشت میره. چرا؟ چرا منع میکن؟ تو از اول باید تیاری بگیری. نکو امروز خو بلا و مصیبت بزرگ آمده، مردم در بدر کرده. حالا او خبیثان بازم اون فیلمای خود در مو ساعتای پخته شب میگذاره، در مو ده بجه و یازده بجه، او او را اعلانایش در روز برد یک هزار دفعه کرده رایسته، تو را اینقدر شایق میسازه که یاران این فیلم چی رقم باشه. شما را به الله قسم اینقدر فیلم ها را که دیده چی حاصل کرده؟ راستی تانه بگوی چی چیز در دست آورده؟ نکنه تبا کده تانه، نکنه برباد کده تانه. شما اگر بدانی نکنه. من خو میگم که او کسی که واقعا مؤمنی واقعی است دیگه تلویزیونه در خانه خود نمیمانه، تلویزیونه پشتی برنامه‌گاهی خوبش نگرده، نیم ساعت برنامه ترجمه را میمانه، خب پشتی باز خوب سازی مرش دهش میمانه. نکنی اهانتی قرآن میشه، اهانتی دین میشه. الحمدلله مساجد داریم، اماما داریم، دیگر شام ترجمه قرآن درس حدیثی ما شروع باشه، چی نیاز داریم به ملای تلویزیونی؟ ملای تلویزیونی که حقم گفته نمیتونه، همیشه تابع عنعنات مردم، موقف اجتماعی خود، یک روز گپی حق از دهن نکشید که این حق است، از او چیز یاد میگیری؟ نه، نکنه. سعی کنه نمازی الله تبارک و تعالی است. ما باید دعوت تبع شهوات داخل نشویم. یکی از خواهشات نفسی نمیسته که ما تلویزیون را ببینیم. نکن. و تبع شهوات نمیکنیم، چه فایده ای برای ما داره؟ از خبر خود خبر میکنی بس، تنها سابق هم دمی رادیو میشونی، آلی هم در رادیو شنیده میشه، هیچ گفی نیست. بله که خیلی زیاد اما نفس شایق است که نوالا صحنه را ببینم، یک خبر را بیگی خود دیگه قلف کن، دیگه بند کن. معمول تقسیم اوقات باید داشته باشی، تو سرپرستی خانستی. الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتی، پیغمبر براتون نمیگه؟ هر کدامتان حیثیت چوپانه داره و از هر کدامتان در مورد رعیت و ما تحتتان سوال کرده میشه، الله تبارک و تعالی از تو سوال میکنه. و الله قسم که بچه تلویزیون سعی کرده در روز قیامت الله از پیشت سوال میکنه، دخترت سعی کرده از پیشت الله سوال میکنه. ای بنده مؤمن، اگر دخترت او راز و نیاز و او بت پرستی و او نعوذ بالله حالتا را یاد گرفته، امروز هم کار میکنه، تو در گناه شریک هستی. او پدر او مادر، ببینید پیغمبر علیه السلام برات میگه یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا، خدا نگاه کنه و اهلتان از آتش، به چه قسم نگاه میکنی؟
اسباب معصیت و گناه را نبیاره، فراوان نکنی که مردم در گناه واقع میشه و سرنوشت نادرست دوچار میشه. نشوه که وطبع و شهوات نشوه. الله تبارک و تعالی کسی که دو علامتش پیدا شد که عزاع الصلات و تبع الشهوات است، نتیجه چیست؟ جزا چیست؟ فسوف یلقون غیا. زود است که یارو برو میشن امرای غی. ابن مسعود رضی الله عنه میگه نهر فی جهنم، ای غی یک جوی است در جهنم، خیلی خبیس است طعمش و خیلی چقر است، عمقش خیلی بعید است، در اوتر نهر تو انداخته میشی. دیگه از سلف نقل میشه که وادم فی ناره، یک چادر چی است؟ آتش جهنم است. قرآن علامه خلف هم بیان کرد، کسایی که خلف نیست خلف است، جماعتی که مخالفت نقش قدم سلف کرده و دو علامه عمده داره، ضایع کردن نماز و تابیداری شهوات، نتیجه هم مکمل معلوم است. کسی هم گفته نمیتونه که نه. وقتی این دو صفت در تو پیدا شد بفهمی، بفهمی که کدام نتیجه داری، چرا ترس از الله نداشته باشی. قرآن دیگه جایی میفرما فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. بربادی و هلاکت باشه، چای جهنم باشه برای او نمازگزارایی که للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، که وا از نماز خود غافل هستند. ابن جریر رحمت الله علیه در تفسیر خود نقل میکنه از مصعب ابن سعد ابن ابی وقاص که ما از پدر خود سعد رضی الله عنه سوال کردم، گفتم ارأیت قول الله عز و جل فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، برای ما خبر بده از مفهوم و مقصد این قول الله تبارک و تعالی که الله میگه هلاکت و بربادی برای اون نمازگزارای است که از نماز خود غافل است. اهو ما یحدث به احدنا نفسه، ای در مورد یو کسای است که در نماز استاد است ولی در نماز فکرش نیست، قطی خود در فکرها گپای دیگه مشغول شده، قطی نفس خود گپ میزنه، در اون مورد است فی صلاتی در نماز خود. قال او در جواب برای ما گفت که لا نیتور نیست، ولکی تأخرها عن وقتها، یا تاخیرها عن وقتها، مانای ازی پسان کدن نماز از وقتش. خب گوشت نواز کنی، وقتی نماز دا وقت نمیخونی، پیش ما مردم قضای نماز عادی گفت است، برو حالی نشد باز قضا میارم. تو خبر داری؟ یک حدیث پیغمبر علیه السلام میفرمه کسی که بلا عذر نماز قضا میکنه یک حقب در جهنم. چی میشه؟ یک حقب، اگرچه بسیار مدت و سالا را برش ذکر کرده، ادناترین قول چیزی بالا 80 سال است. 80 سال تو در جهنم صرف به محض قضا کردن الله تو را عذاب میده. که چرا؟ ما همیشه قضا، همیشه قضا، همیشه قضا، کلی عمر وقت. ما سه قسم وقت داریم: وقت افضل، وقت جواز، وقت کراهت. البته این در کلی نمازا نیست، در نمازی دیگر وقتا شده میتونه. وقت افضل در اول وقت است. وقت جایزی است که از آفتاب نورش کم نشده باشه که آدم برش دیده بتانه، زردنوک نشده باشه، او وقت اگر میخوانی جواز است. وقتی که آفتاب زردنوک شد و تو بری قرص شمس نظر کده میتونی، وقت وقتی کراهت است. او را پیغمبر علیه السلام میگه تلک صلات المنافقی، این نماز منافق است که میشینه یرقب الشمس، انتظار آفتاب داره که کی در غروب نزدیک میشه، بعد از او میخیزه نماز میخوانه خوین قرو کنک رید دیک نول میزنه به مثل چی واره؟ مرغ واره، نعوذ بالله. افضل وقت اول وقت است، در کل نمازها اول وقت است. شما مشکات شریف کتاب حدیث پس کنه، دو ورق در مورد تعجیل صلات حدیث ها آمده، دو ورق. خو یک نمازی ما در وقت اولش خوانده نمیشه در افغانستان، این تباهی برای ماست. بجز از دو نماز که در آخری وقت خوانده میشه، یکی خفتن و یکی پیشینی تابستان که مستحب تا آخرش است. دیگه کلی وقتا در اول وقت است، در افضل وقت باید خوانده شود. خب ما در کلی عمر نمازا را در آخر وقت خواندیم، کلی عمر. ما فضایل از کجا کردیم؟ در وقت جوازم حتی بعضی خوانده نمیتونه، نیم ساعت 40 دقیقه نماز شام باقی میمونه، مردم جماعت در نمازای
در نمازها میخوانه، جماعت میکنه، یا بیخی تمام عمر نمازی خود در وقت کراهت خوانده. چرا؟ اینجا پیغمبر چی میگه؟ اینجا آیت قرآن بر ما میگه فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. ساهون اینجا معنای عزیز که از وقت غفلت میکنی، نماز بی وقت میخوانی، چی جایی که قضا بکنی باز ویره در وقت دیگه بخوانی، ای چی حالت است؟ عزیزان گرامی، انشالله ای سلسله را ادامه میدیم، خصوصا در مورد نماز صبح که رمضان تیر شده، مردم ما بسیار در حالت غفلت آمده. نمازهای صبح اکثرا در کل مساجد کسی دیده نمیشه. در این مورد خصوصی انشاءالله در جمعه دیگم سر این موضوع گپ میزنم. الله تبارک و تعالی بکنه که اثرات رمضان از وجود ما کاسته نشوه، کم نشوه. اثرات رمضان در وجود ما دیگه هم قوت بگیره، ما دیگه هم متوجه به الله تبارک و تعالی شویم و بگویم قطعی نفس خود مذاکره بکنیم که نفس سبا روز تو خود پیش میشی، مرمی میایه، در این جت میخوره، مقابله میتونی. امروز با شیطان که گریده گردنی دنداخته میره، قطعی از او تو مقابله نمیتونی. انشاءالله این حدیثا میایه براتون گفته میشه که شیطان در گوشش نعوذ بالله پیشاب هم میکنه، تو را نعوذ بالله کناراب جور میکنه. خبر داری تو ای مؤمن که تو صبح خواب میری؟ خب بدانید حدیثش صحیح هست، میایه انشاءالله در جمعه دیگه میخوانیم. عزیزان گرامی، احتمام نماز بکنه. اول میدان امتحان و مبارزیت نماز است. اول تو معلوم میشی که به الله خود چقدر خلوص داری، چقدر خشیت الله در قلبت است و چقدر تو واقعا آماده به عملی کردن دستورات الله تبارک و تعالی استی. خود امتحان بکنه، الله ما را در امتحان کامیاب بکنه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. جماعة الآن أخوكم يسأل، اللهم تدفعوا عند السؤال. خل الذكار الأربعين والمعهد المرتبعين والضاعن المودعين وعد عنه ودعي واندب زمانا سلفا سودت فيه الصحف ولم تزل معتكفا على القبيح الشنيع. كم ليلة أودعتها مآثما أبدعتها لشهوة أطعتها في مرقد ومضجع وكم خطا حسستها في خزية أحدثتها وتوبة نكستها لملعبي ومرتعي وكم تجرأت على رب السماوات العلا ولم تراقبه ولا صدقت فيما تدعي وكم غمصت بره وكم أمنت مكره وكم نبذت أمره نبذ الحذى المرقعي وكم ركضت في اللعب وفهت عمدا بالكذب ولم تراعي ما يجب في عهده المتبعي فالبس شعار الندم واسكب شآبي بالدم قبل زوال القدم وقبل سوء المصرع واخضع خضوع المعترف ولذ ملاذ المقترف واعص هواك وانحرف عنه انحراف المقلع إلى متى سهوتني ومعظم
العمر فني فيما يضر المقتني ولست بالمرتدع أما ترى الشيب وخط وخط في الراس خطط ومن يلح واخت الشمط بفوده فقد نعي ويحك يا نفس احرصي على ارتياد المخلص وطاوعي وأخلصي واستمعي النصح وعي واعتبري بمن مضى من القرون وانقضى واخشي مفاجات القضاء وحاذري أن تخدعي وانتهجي سبل الهدى والذكري واشكى الردى وأن مثواك غدا في قعر لحد بلقعي هل له بيت البلا والمنزل القفر الخلا ومورد السفن الأولى واللاحق المتبع بيت يرى من أودعه قد ضمه واستودعه بعد الفضاء والسعة قيد ثلاث أذرع لا فق أن يحله داهية أو أبله أو معسر أو من له ملك كملك تبع وبعده العرض الذي يحوي الحيي والبذي والمبتذي والمحتذي ومن رعى ومن رعي فيا مفاز المتقي وربح عبد قد وقي سوء الحساب الموبق وهول يوم الفزع ويا خسار من بغى ومن تعدى وطغى وشب نيران الوغى لمطعم أو مطمع يا من عليه المتكل قد زاد ما بي من وجل ما اجترحت من زلل في عمري المضيع فاغفر لعبد مجترم وارحم بكاه المنسجم فأنت أولى من رحم وخير مدعو دعي وخير مدعو دعي.